استہ و قمای سلام. البته شما در جریان هستین. نو ادمنستریشن امریکا از مای جنوری کار خوره شروع کرده و شما نو صدر امریکا هم قدچی خبر هستین. ضرورت زمانی که ما انترودیوس کنم هر روز شما در خبری که است غیر قابل باور حرکات یا خبری ها که است شما میشنوین و از لحاظ سیاست در میدان اقتصاد خاص طور پر ذهنای مردم که بسیار مشغول کرده. تمام ملک از یورپ گرفته تا خاورمیانه گرفته تا سنترال اشیا گرفته تا آفریقای ملک گرفته تا لاتین امریکا که تقریبا پوره دنیا د شور آماده از خاطر طرز سیاستی که نو صدر امریکا اختیار کرده. خب همزو خاطر ذهنای مردم که است زیادتر طرف اقتصاد دنیا د فیوچر و طرف سیاست دنیا است. د فیوچر سیاست کلان دنیا د فیوچر ذهنای مردم که است زیادتر او طرف است و خاص طور پر منی فلش پوینت که است مثل که جنگی که منی اسرائیل و فلسطین بود و تحولاتی که در منی لبنان که است موشہ و امو ترکست در مقابل چی جنگی که در اوکراین است ما بین روس و نیتو که است و امو تر رجحانی مردم که است طرف چین هم است که مثلا که است چین درو میخوای قچ که است چیکار شنه خوشم تمام ازی چیزار خبر استن و مردم هم تمام روز تجزیه دیگه ما حکومت کی تازه بدلیش داد ما میخواستم درباره ازی یک ریزه کامنتری که است جور کنم و بگم که درو چیکار میشه. یعنی یک پرسپکتیوی که در نظر از ما قریب در حقیقت ما میخواستم قدش شما شیر کنم لیکن نسبت قسمتی مصروفیت و قضیات شد که مرا چانس ملاو نمیشد. خب امشب که است موقع ملاو شد که ما یک ریزه ویدیو که است نرمالی که ما ریزه میگم نمیگم ما کوشش کنم که مطلب مختصر باشه لیکن بخوایم که است مطلب شما رو بیگ پیکچر بیدم که مثلا نه که مثلا فلانی چیز گفت یا فلانی چی کار نه اینا که است روزمرگی است. اصل او قوتای اصل او فورسیزی که درو این سیاستار درو تشکیل میده. اصل چرا که ما متر گفتی که مطلب دنیا از پیش ما اگر ویدیو از مرتوخ کرده باشین ما درباره از کلو گفت زدم که دنیا که است که در ترانزیشنال استیج مورا مثلا که است از دیست یک سوپر پاور گرفته طرف مالتی پولاریتی که مورا در ترانزیشنال استیج که در مورا منیز یک اصل قوتا کی است که مثلا که است که دنیای آینده را اونا که است تشکیل میده. خب این حالی ما در این چی که است ما که است پرسپکتیو امریکا رو میگم لیکن پیش از اینکه ما عملی دنیای سیاست برم ما میخوایم کم شما را طرف دنیای انترتینمنت ببرم، طرف دنیای هالیوود ببرم. از خاطر ازی ببرم چرا که قصه یا فر مثال فیلم یا فر مثال اینی تر کلچرل رفرنسی که مو انتر میدینه اون در ذهنای انسان که است ممنه شما که است شاید توجه کرده باشین بچه که در اسکول موره یا شاید خودون چم در اسکول که مورین یا در کالج که مورین یا که در یونیورسیتی که مورین ده حتی که مثلا مو تر شما در تای زیر گو لیکچر یا تای زیر گو منبر یا موعظه یا هر چیز که شما که است میشنین یک گنته میشنین 2 گنته میشنین 4 گنته میشنین 8 گنته میشنین که بال میشین بسیار کم انفورمیشن شما ریتین یعنی بسیار کم این معلومات که است در ذهن شما نه اکثر از او که است از یاد شما لیکن در مقابل از اون فیلم دیگه که مثلا که تو منی الان که فیلم انترتینمنت است بعض اوقات مردم صحنه هایش رو میگه حتی که بعض اوقات خاص طور پر همکارایشم که اگر فر مثال زن است بعض اوقات که درباره مووی گپ حتی که ड्रेस شره کلری ड्रेस شره که مطلب د مویاق چیز جور کرده که عینکش چیز بود یا فر مثال دکوریشن خانهش چیز بود حتی که بیلدینگ ها و روڈ دیگه د حد که مردم د تفصیل که د منی فیلم موره دیگه که د یاد مردم منه د میموریش مونه بسیار کست عجیب است و این نیست که مطلب ما مردم تو بلیم نمیتونه. این مطلب نیچر انسان است، این فطرت انسان است که انسان که است رجحان چی طرف قصه که است زیاد است. پس همزو خاطر ما میخوایم یک کلچرل رفرنسی از منی هالیوود بیدم از خاطر از اینه که ما مطلب شما رو انترتین کنم نما از خاطر از او کسته میدم که مطلب در ذهن چه ممنه برایشم کسته آسان میشه فهم شی کسته فهمیدوشی برایشم کسته آسان میشه. خب شما کسته بیتمن توخ کردن دیگه منی بیتمن کسته مین کرکتر شی یا هیرو شی یا پروتاگونیست کسته
او یک دونه بچه یک دونه بیلیونر است که مطلب های تک او کس بابیشی او کمپانی داشته که بسیار های تکنولوژی داره. شما خبر هستین که او در زیرزمینی چیزی کس اون چی کس برای خو فول های تک کس اسپیشل کالا کس جور نمو کالا رکیو کس کی موشہ کی زیریزو پرواز نو اسپیشل ټایپ موټرسایکل دره او گاڑی دره او کی منیش انواع اقسام ویپنز او انواع اقسام تکنولوژی مثلا کس ترانسپورت شی های تک است کالایش کس فول های تک است دیگه د بنیاد ازو کس او چکار نه کی قد چیزا کس جنگ نه قد یک دنه کرپت حکومت کسته یا فرمثال کسته جنگ نه مطلب قد جرایم جنگ منه دمنی از اون جایی که مطلب حکومت ناکام میشه یک بچه که بیلیونر است اور مردم ووت نده انتخاب نکده خود چی کسته دمنی میدان کسته تام شه د زور تکنولوژی د زور پیسې کسته کرایم ر کسته د خلاف کرایم کسته جنگ نه. خب یعنی شاید یک بچه آزر اگر این چیز را کسته توغ منه شاید ولی ذهن زو صرف بیٹمین باید یعنی بیٹمین مطلب یک سوپر پاور داره و دیگه کسته و ما اگر رنگه بیٹمین وری موشم مطلب یک فانتزی صرف در حد فانتزی کسته میگره صرف در حد تصورات میگره صرف در حد خیالات کسته میگره. لیکن اگر یک بچه امریکایی کسته که میشنه که او مثال واقعا زندگی زو قد زندگی بیٹمین شباهتا داره فرمثال او کسته قد یک فیملی میشنه که او فیملی کمپنی ها اون تکنال دوباره دمنی خانش سر تیبل نال که میشنه نه دوباره نو تکنولوژی ها گب میزنه دوباره فیوچر گب میزنه که تکنولوژی کجا موره چیکار موشه چیکار نموشه و تو چطور کمپنی رنی پیش از نا پیسه هسته نو چیزا کسته جورنن اونا دمنی منیفکچرینگ منی چیزش از ریزگی که اکسپیرینس داره او بچای که فیلم بیٹمین را که تو منه د ذهن از نا دیگه تصور مای او کسته ما کسته مسلم زیوری جور شنم او کسته انتر تصور نه خب چرکی مطلب مو د تکنولوژی اکسس داره مو مطلب کٹینگ تکنولوژی اکسس داره مو خاندان از مو دس طرح که مطلب این تکنولوژی کسته مو درو پیش منی زوری طاقت نالج زور طاقت تکنولوژی خبره و پیسه شرم داره چیزش داره بازو د ذهن از خود میگیره خب ما چیز نو تک جور کنم و زیریزی تک ما کسته چطور کسته بیرم مطلب معاشره تبدیل کنم معاشره منیش چینجیز بیرم اونا بز ریل سوچنه بز همزو خاطر شما وشنن که بچا که اینجاسته که همو تر که بیٹمین که مثلا گو چیز که داره اونا کوشش نه که جور کنه این ریالیتی و همین تر ما یک مثال دیگه میدم مثال خلوی مطلب یک مثال دیگه میدم برای نه که اینترنشنال شما بگن صرف یک آیسولیتد یا فر مثال که است بالکل یک جداگانه مثلا که یک ایتر بگو که یک مثالی یگانه مثال است نه ایتر یگانه مثال نه یک ترند است نالی شما آیرن مین را مثلا اگر شما تو کن منی آیرن مینم بچه کسته که مطلب مین کرکتر آیرن مین است اوم کسته یک بیلیونر است و های تک درو دیگه کسته زری تکنولوژی کسته خودمو اگزو اسکلتن که اینجا مور درو گابی اگزو اسکلتن کاری خودی آیرن مینه که موشہ خو اگزو اسکلتن وشنی چقدر های تک است که قچی گولی مل گئی که د توپ مل او در روی هوا قد سفر نه او رنگ تکنولوژی د منی پیش چی بشسته که درو قچی مینگر نه کنترل نه شرکسته دیگه تو خیالی فر مثال که تو خیلی مثالا که یک امو تر دوباره میگم که اگر فر مثال یک بچه آزره اگر مینگر نه چر که بچه آزره کسته ده منی تکنولوژی اکسیز نداره منی خانش گبی های تک گفته نموشه مو صرف کنزیومر استه مو کسته تخلیق کاری انوینتری یا دیسکورری نو تکنولوژی و چیزا کسته نیسته و او پیسرم نداره و اکسپوژرم نداره دیگه مزو خاطر یک بچه آزره که میشنه و دبلی زین چی دیگر رنگ تاثیر نه و صرف متاثیر مشه و صرف خوش مایه دیگه. لیکن یک بچه امریکایی که میشنه اونگا ما واقعی کسته بورم آیرن مین جور شنو بس رول آیرن مین چیزه که اون نه صرف دنیا رو بچه اونو بلکه یونیورسر کسته بچه اونو بس مزو خاطر دیگه او بچه‌ای که ینگ بچه امریکایی که واقعی کسته ما نمیگم پوری امریکایی رو او بچه او نه فامیلیش که واقعی قد تکنولوژی دستو سرکار دارن مثلا قد کلان کمپنی ها سرکار دارن اکسس دارن د تکنولوژی اکسس دارن د آدمای ماهر کسته اکسس دارن د کپیتال د پیسه که مطلب ضرورت داره برای دیولپمنت از این چیزا کسته بس اونا واقعا کسته میخواه این چیز کسته جوش نه. خب دیگه علی این گبار که ما گفتم این قد حقیقت چقدر
چقدر مثلا حقیقت دور است یا چیز است. خود عنوان مثالش که است شما اینجا که است ایلان ماسک را که است شما میگنید و نه صرف ایلان ماسک میگنید، شما که است دیگه آدمایی که مثلا که این مطلب ترامپ که امروز چیزا مادد مطلب مو ایناگریشن چی که بود امروز شی شما تو هم کردین تمامی های تک بیلیونرها که است تمامیش که است لاین اپ کرده دم یک جای که است نوادت فوتوهایش هم که است بعضی ولی اخبارام میان بستن که است ولی سوشل میدیا هم که است مادن شاید شما که است تمام مش کرده باشین که از فیسبوک گرفته، از اوپن ای آی رسدرشی گرفته، از گوگل گرفته، از امیزان کسته گرفته، خود تمامی از نا کسته های تک والا کسته هر چقدر کمپنیایی که منی امریکا کلان کمپنی هسته خو اینا تمامیش کسته در اونجی وجود داشتن در منی چیزا کسته. خب بعد ای کسته گوشای تمامی کسته کتکت کی اینجی کسته درو چیکار موشه. خب دیگه اینال کسته ما میخوایم یک بکگراند کسته برایشم جور کدم اینال مو کسته بنی نیکست فیز یزی موری که مثلا کسته درو امریکا درو چیکار میشه در منی امریکا کسته کی خز مثلا کسته ای حلچل منی دنیا کسته بچاو کده برای ازو کسته مو رولی دیتا سنترز کسته اینجا در منی دونه ایسیش کسته ما مگم که رولی دیتا سنترز منی ازی کی تو طاقت حاصل منی تو قوت کدام طرف موره، دولت ارتکازی دولت کدام طرف موره، خو پیسه خو اصل طاقت ده، تکنولوژی طاقت است، علم طاقت است، تمام از ناکسته درو یک جای کسته جمع میشن. پیسه ها هم کسته منجی مور یک جای جمع میشه، پیسه های پوری دنیا کسته، مغزهایی که اصل مغزهای بهترین برینای دنیا هم کسته منجی مای درو تمرکز میشه. و دویم کسته نالجی علمی که درو پیدا میشه، نو تکنولوژی که بدر میشه، نو چیزی بدر میشه، اونجا هم کسته میشه. اینی آرسی سورسی طاقت کسته یک جای کی میشه، کسته درو یک جای میشه، او در کجا یک جای میشه، او کسته دمانی سیلیکان ویلی جور میشه. خود شما یک شاید کو 5 سال پیش یا 5 سال 10 سال پیش شاید شما ای گبر شاید شما شنیده باشین که میگفت دیتا کسته د نیو اویل است. اما تر که مثلا کسته دبنه پیش نسدی که دنیا را معیشت شیر پیش برد، مثلا امریکا را که سوپر پاور جور کد یا عربا را که زندگی شیر تبدیل کد یا زندگی انسانیت را که چای که بدلی کدی قضابادی دنیا کلانشت او تمام شکست د زوری تیل بود. اگر تیل نمو بود انسانا امروز کست اینجی نمو بود چری قز بجلی که درو جور میشه، قز کارخانه که درو رنه، قز گاڑیا که درو رنه، قز جاز که میچله، قز شیپینگ چیزا که میچله تمام شکست د زوری تیل میچله. اگر تیل نمو بود تمام از این چیزا کسته نمود. امروز نه اینترنت می داشته، نه کیمرا کسته دیگرشون بود، نه گاڑیا کسته نم بود، جازا هم بودی، شیپینگ نم بود، ای سوپر استورایی که مردم ها در ای هایوی هایی که شما درو میگنین، ای ترین استیشن هایی که درو میگنین، اینا تمامیش کدام از نکسته یا که اگزیست نمیکرد یا که بسیار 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 کسته ده حد محدود مو بود و زندگی اکثر انسان ها کسته بسیار د خسته حال کسته مو بود. اکثری آدمای دنیا و انسان آبادی انسان بسیار بسیار محدود بسیار بسیار کسته کم مو بود. یعنی تاریخ انسان کسته بالکل دیگر رنگ مو دیگر امزو تر کسته اویل کسته بالکل چینج کرد. اقتصادی دنیا را چطور بدلی کرد که از پیش اقتصادی دنیا دبلی طلا میچلید ولیکن شما کسته پیش نسدی گبی پترول دلار شما شنیدین دیگه. یالی که درو او که مگه دیتا is the new oil مطلب شی چیز است، مطلب شی است که درو اقتصادی نو که درو مایه او دیگه دبلی تیل نیه. ما نمیگم تیل ختم شده، نه تیل تبالی رول شی است لیکن د جای تیل یک نو تایپ اقتصاد درو کسته اینجا مایه، یک نو تایپی پیسه کسته درو اینجا مایه و او پیسه کسته دیجیتال پیسه است. شما خبر استن اکثری دلارایی که درو منی دنیا درو که د گردش منه اون کسته صرف د صورت نمبر است، او د صورت فیزیکال دلار نیه، د صورت کرنسی نیه است، د صورت د ازرگی از مو کسته مگه د صورت روپیه نیه است، او کسته د صورت کاغذی پیسه نیه است، کاغذی دلار نیه، او صرف د صورت نمبر است. و شما ایرم خبر استین ما بیل که مطلب امریکا مزید واز کنم تاکه برای دوستا مزید کلیر شنه. خو شما ایرم خبر استین که بعضی ملکایی که فر مثال کسته که پیسه کرنسیش بسیار د تیزی تام پر، مثال طور پر کرنسی ایران شما وش کدن که بسیار کسته تا پر د یالی کرته کسته تقریبا $1 کسته قریبی معلوم نی چند لگ
ریال که است موشە دیگه شما اندازه دین که مطلب پریدریه خب بزیالی اگر تو در یک ملکی که زندگی یا فرض مثال باز لاتین امریکا و الان ملکا که است مشود یا یک چند سال پیش که است پیسه پاکستان که است از 60 روپیه یک دلار که است رفت 270 روپیه که است رسید یا متر پیسه سریلانکا که یک دفعه پریدت که است در تیزی خیالی دوتر ملکایی اگر مردمایی که زندگی نه که اونا که است در پیشی که است مگیار ما تنخواه ما است یا فرض مثال ما بیزنس نم یا مثلا مارچ کس که مثلا در پیش از ما که پیسه است اگر ما در صورت لوکال کرنسی در پیش از ما پیسه است خیال اگر قیمت پیسه از ما در مقابل دلار خطا بره خب مطلب شست که ویلیوی پیسه ما درو لوزم دیگه اگر فرض مثال ما یک تنخواهی که مرد درو ملاهم شه هر دفعه که ویلیوی زو پیسه تام بره تو مطلب است که تنخواه از ما درو کم میشه کار ما مو کارنه لیکن پیسه هم درو کم میشه چرا که قوت خرید از پیسه کاست کم میشه ویلیوش بس مردم بریزی که بچاو کنه چیکار نه در نظر شما خود هر کس خو اکسس نداره که بوره کست از بازار تو چیزا کست بخره نه بور کست تو اکچوال دلار کست تو بخره دیگه خود چرا که بعض ملکا میتونه غیر قانونی باشه لیکن حال مردم کست چیکار نه شما خبر هستن که آنلاین که تو موری تو کسته USDC کسته تو داری مطلب مختلف تایپ USDC هسته یعنی US دلار لیکن او کسته کریپتو کرنسی والا دلار مطلب ویلیو از یک دلار مطلب او نقد ویلیوش بال موره نه ویلیوش تام ویلیو از او کسته فیکس هسته برابر دلار هسته بس تو خو نمیخوای که گیمبلینگ کنی تو میگی ما یک کریپتو کرنسی ای بخرم که قیمتاش تام شه بال شه دیگه تو میگه ما پیسه ما بچت شونه مثلا ما کسته چیزش پرزرو کنم ویلیوشیر بس مردم چیکار نه مردم کسته آنلاین کسته USDC کسته میخره کریپتو کرنسی ها کسته که کریپتو کرنسی که دلار ویلیوش داره دیگه اونار کسته میخره مطلب کسته پرزرو نه یک طریقه چیزش کسته و دیگه اینال تو مثلا نیچری مقصدی از این مثالی که ما میدادم ما نمیگم که شما میده کار کنید مقصد از ما این بود که یک مثال میدادم که درو نیچری پیسه چطور درو تبدیل میشه یک زمان که است پیسه طلا بود بعد تیل شد پترو دلار یا دیجیتال یا صرف د نمبر منی چیزا بعضی حال شما خبر هستن که مردم که تریول نمیگه خود تو که یک جای دیگه جایی که یک ملک دیگه موری تو که است پیسه د پیش از تو باید از $10,000 کسته $10,000 امریکایی باید کم باشه اگر $10,000 امریکایی باشه تو باید حکومت دیکلیر کنی و بلیزو کسته تو باید ټیکس بدی و غیره کسته بس دیگه حال اگر فرض مثال تو زیاد پیسه عمری و دیکلیر نمونی ور کسته منی لاندرینگ کسته سامش خالی مردم چیکار نه حالی مردم یک زمان کسته فرض مثال مردمایی که یهودی مردمای جیویش که مطلب میخواست پیسه رو ببره فرض مثال از لندن بره د نیویورک بره یا از نیویورک بره د ساوت افریقا ببره یا د اسرائیل ببره یا د گو ملک دیگه ببره یا د لاتین امریکا ببره دیگه اونا کسته چیکار نه د صورت دایموند کسته موجود دیگه دایموند کسته یک سورسی یک طریقه بود که مثلا کسته تو منی لاندرینگ کرد مردم کسته لیکن یال درو ال زرد زو چیزا نمونده مال تو تمامی پیسې خور کسته که تو د صورت کریپتو کې مندختی یعنی تر USDC که تو مندختی تو میتونه پورا چند بیلیون دلار کسته تو صرف منی یک USB مندختی خود نمبر دیگه دیگه اونا کسته اسپیشل تایپ USB ما اونا کسته لیجرز میگه لیجرز کسته چیزام حال تو USB که تو د جیب کده که تو موری مردم چه خبر که منیزو تو فوتوی فامیلی تو است ویدیوهای فامیلی تو است کاری سکول تو است کاری پرسنل فایلز تو است یا تو گو ناول که لکای نه منیزو است یا فرض مثال تو فیلم دانلود کده گانا دانلود کده منیزو است یا که تو حقی منیزو یک دنه لیجر که تو د منیج درې میتنه میلیونا یا بیلیونز اف دلارز کسته باشه تو تریول نه یک جای دیگه جای یک ملک دیگه ملک موری پیسې تو ټایټ کسته تو برده میتنه خلاصه این مثالار ما از خاطر زو درو کسته میدم که چطور کسته تکنولوژی درو یا دیتا چطور کسته نیو اویل است معنی ازو کسته چطور شده خوی مطلب یک مثال است که ما صرف د معامله اقتصاد گمزم خال د معامله طاقت چیز است که یعنی مثلا د منی دنیای سیاست رول ازی کسته چیز است د منی دنیای سکیوریتی کسته رول چیز است خیالی مطلب می که ما درو قدشمو حتی که ما درو ویدیو که درو ریکاردنم پالوی از ما که اینجا که مطلب یک دو دنه تیبلیت است یا فون است یا فرض مثال یک لپتاپ که است
خو انواع و اقسام دیجیتال استاف که مطلب مو کلکتر نه دیگه در پالی مست که خو از خاطر خاندوی خو یا از خاطر کار خو که مو مجبوری که استعمال کنی یا از خاطر کمیونیکیشن که مو برای قد فامیلی خم داشته باشی که نه مضرر داره. امیال که ما درو قدش مو گمزدم امیال که است اونا که درو گوش یا متر که فرم سال تو ششته مطلب ملی مسنجر که است استعمال نی یا بله واتساپ است تو قد فامیلی گپ مزنی یا فرم سال قد کوورکرز خو گپ مزنی یا مثلا قد تیچر گپ مزنی قدر کس که تو فرم سال تو درو گپ مزنی او خود کمپنیا تو وعده نه که یار شمو هر گپی که شمو مزنین ویدیو شیر نین آدیو شیر منین فوتو شیر منین تکست شیر نین هر کار که مطلب شما منین او انکریپتد است. انکریپتد مطلب شسته که او در صورت اکچوال فوتو نیه در صورت اکچوال ویدیو نیه دیگه مگه حتی که ما خود متوقع نمیتونی. لیکن حقیقت چه میسته که تو که هر چی که چیتینگی که تو منی مسنجر کسته در بنیاد امزو د بله گو نو دیگه پرودکت بله گوگل کسته بله مایکروسافت والا چیزا کسته ادورتایزمنت چیزش ما استروز تو فول صاف درو مفهمی که ما هر چیز که درو ما درو گپ میزم اینا خود درو خبره د بنیاد امزو درو مرتو درو ادورتایزمنت ما خدری که ما بله مسنجر کی گفتگو کدام یا چیزا کدام خو علی گوگل باید از کجا خبر شنه. مسنجر خو جدا کمپنیه، گوگل جدا کمپنیه، مایکروسافت کسته توتال جدا کمپنی است، ایکس یا فرض توییتر جدا کمپنیه. هیچ طور تمامیش سیمیلر ادورتایزمنت کسته در امیده یک چیزی که باید انکریپتد باشه. انکریپتد مطلب شسته که او باید هیچ کدام از نکسته توخ کدن تنه وش کدن تنه. لیکن تو خبر است که تمام از نکسته درو گوش نه تمام از نکسته درو خبر است. خود درو چیکار میشه که هر گبی که ما درو میزدم یعنی ما منی خانه خود خوششتم ما خیال میندم منی خانه منی روم کسیت نیه. لیکن حقیقت است که تمام از نکسته درو ریکارد میشه. هر ویدیویی که شیر نی، هر گبی که میزنی، هر چیزی که مو سرچ منی، هر چیزی که مو چیزمونی پس این تمام انفرمیشن در پیش از این کمپنی است. خیالی بر ما خو یک عام انسانم. درباره از ما که گوگل خبر باشه، که مایکروسافت خبر باشه، که ایکس خبر باشه، که هر کس کی خبر باشه که ما چیز میخورم، ما چیز میخوانم، چیز میخوایم، حتی که تایم خوام، تایم بیداریم باشه، کجا کار نم، چی قص کمایی منم، در کجا خرچ منم، که قد کی گپ میزنم، قد کی ما دوست هستم، قد کی دوست نیستم. اگر تمام از این چیزا را کسته مثلا این کمپنی انفرمیشن داشته باشه که درباره از باشه، خب ما یک عام انسان هستم و او قض اهمیت نداره برای دنیا قض امپورتد نه. لیکن عالی شما امیر چیز را کسته شما تصور کن که شما هر چی قص کی مطلب حکومتی اداره است منیش هر چی قص کی افراد کار نه اونا هر چی قص کی گپ میزنه پورا انفرمیشن از ناگر در پیشی گوگل باشه، در پیشی مایکروسافت است، در پیش از این کمپنیا که هست اونا خبره که درو منی حکومت درو چی کار میشه، حکومت درو چیز فیصله نه، دیگه کمپنیا درو چی کار نه. خالی تو او چیزایی که یک زمان کست صرف د اختیاری حتی که حکومتا کست د چیزش نداشت حالی اونا کست د اختیار زی کمپنیا است. اونا خبر است که درو حکومتا چیز جور مونه، چیز درو سوچ مونن، چیز پالیسی ها میشن، چیز هر چیز را و از تو کدام کلان طاقتور چیزی است که اونا هر فردی که منی حکومت هستن اونا تمامی دیتای پرسنل شی درن، لینکاج درن، یعنی ضعفی هر انسان در گیریز ناسته، ضعف شی استرنگت شی و هر چیز را کسته این کمپنیا کسته از غول خبر است و یال خو مستن یا خو تو خو مگیاره یک مسیف دیتا بسیار کلان دیتا خو کی میتونه که هر کس را فرد انسان چیز کنه. خب برای ازو کسته آرتفیشیل اینتلیجنس آمده که او ذره دید یکی گو انسان کسته اینجی بیشنه کسته ور انالایز کنه خود چی کسته درو پورز انفرمیشن کسته انالایز نه و کټه کټه پیټرن کی او چیزا کسته د کار شسته اونا برای کمپنیا کسته کی د کار شسته تاول از نه کسته مون ترند شرکت بریش مون انالیسیس شرکت بریش مون خود تو کنه مستنی چه قدر مستن طاقتور است یال خو کی متمیش طاقتور حکومت طاقتور یا کمپنیا طاقتور حکومت خو منی افراد خورن و درباره از افراد خبره، درباره پالیسیش خبره، درباره سوچ خبره، درباره هر چیز شکسته خبر است و حکومتا کسته بریزی کمپنیا د زی دور کسته دیپندنت است از خاطر سکیوریتی کسته از خاطر نو پالیسی اونا هم که خو د منی ملک گو خطر نشنه گو چیز نشنه و چیز را استعمال اونایی که سوشل میډیا را استعمال نه د سورس د برای انفرمیشن که برای سیتیزن خو برای شهریای خو جاسوسی کنه اونا هم کسته ذره د کمپنیا داره
او ملکایی که مثلا کسته که ضرورت داره که شهریه‌اش خلاف حکومت بال نشنه و شهریه از انفورمیشن دور بره برای بلاک کدو از اون کسته ضرورت از کمپانی هرده تو کو حکومتا دیپندنت برزی چیزا شده و این کمپانیا انفورمیشنی که مو استعمالین امور کسته برای سودا فروخت برای مو استعمال نه برای تعلیم استعمال نه برای ازی که مطلب مو چی سوچ کنی برای پولیټیکل چیزی مو چر کی هر چیزی که مو سرچ نی اونا کسته مطابقی هر انفورمیشن که مورد دو انفورمیشن که مو میخوانی که اکسپوژر داشتی بیست امزو خود سوچ از مو جور میشه بیست امزو خود ایدی از مو کسته جور میشه دیگه تو کو نه صرف اونا مزاج از مور جور نه سوچ از مور جور نه نظریه از مور جور نه ورلد ویو از مور کسته جور نه پسند و ناپسند از مور کسته بلیش انفلوئنس بشه که حتی که در زی لیول که مو قد کی شناختش نی قد کی شناخته نش نی قد کی دوست باش قد کی دوست نداشته باش حتی که مو چیز گفته بیت چیز گفته نه تنچر که بریز مو لیمیت سیت نه که از یک چیزی که مو بار برو بدرش نگاه این اجازت نہیں کہ تو پبلش کنی تو کسته خلافی کمیونیٹیز مو عمل کده از خاطر ازی کسته مو تو بریز تو لیمیت و باونڈری هم کسته سیت نه تو کو تو اختیار میده که خود تو اینی قضا آزادی داره انزی برو کسته تو آزادی نداره تو کو ایر حکومت درو تعیون نمونه ایر درو کمپنی‌ها کسته تعیون نه کمپنی‌ها ای تو مگه تو چی قضی اختیار مطلب آزادی بیان است تو باونڈریش کجای دا اختیارات چی کجای د زبان ازرگی مگه جولگی بابی تو د کجای ها مطلب یا گلیمی بابی تو تا چی قضا گلیمی بابی مر که گلیمی بابی هر فرد یا گلیم بابی از مر که مطلب ما دا او قضا پاک دراز بیتونم او حکومت امریکا ډیساید نمونه او حکومت پاکستان ډیساید نمونه او کسته فیملی مو ډیساید نمونه او کسته ګوګل ډیساید نه او کسته مایکروسافت ډیساید نه او ایکس ډیساید نه او کسته میټا یا فیسبوک کسته درو ډیساید نه خالی مطلب ما ای مثالار برایشم دادم که مثلا کسته نو اویل جوړ شده خب ما صرف از خاطر زو مثالای نمیدم که مطلب ما درو اصل داخلی ما میخوایم بگم که درو منی امریکا میخوایم چیکار شنه لیکن پیش از او کسته مو باید ای چیزار یک گراوند ورک کسته برایش کنی خوی دیومنه لیول انالیسیز ما بود لیکن پیش از که ما اختتام در منی نکست فیز ازی برو منی نکست چیزش برو ما میخوایم اینچ کسته بریک کنه استادک شنم برای قومام کسته یک ریزه انالیسیز خور بگم خب ما خال مثالی گوگل دادم خب بازی مثال گوگل دادم مثالی مایکروسافت دادم ایکس را دادم میتار کسته دادم خب شما میگن یار هنا کټه کمپنیای مطلب کټه کمپنیای امریکایی کی ویلیو از ناکسته قریب تریلیون دلار یا بعضی اشیا کسته تریلیون دلار هم کسته بالور مخ ازره دیگه مخ نمیتنه دیگه مطلب حد لیمیتی ازره خود خبر که منی هزارا دلار است اونایی که کم بهتر داره منی لاکا داره اونایی که بهتر است منی میلیونز است دیگه ما ازره بیلیونر تبالوش نگدم زیاد باشه وازرگویی که یک چندانه چاده انگوش شمار یا مثلا کسته چدا که مطلب ده حد میلیونر رسته باشه میلیونر که من میگم در صورت دلار کسته در گپش میزنم خود در صورت بیلیونر خو نشته بیلیونر پاکستانی و ایرانی و کرنسی خو شده خو معلوم دار است لیکن ما بیلیونر که در گپ میزنم مطلب معیار اینچ کسته پیسه دلار امریکایی کسته ما در گپش میزنم خب به هر حال دیگه نال مستن کسته طاقتی مثلا میدیا طاقتی تکنولوژی که ما در شمار گفتم که مطلب چطور بلیز افراد چطور طاقت چسته چطور بلی حکومت‌ها درو اینفلوئنس چه درو مونه خب عالی شما برای آزره مثلا برای قوما کسته که انالیسیز اصل مقصد از ما در اینجا میخواستم رو بگم نه این است که وقتی که شما شنیدین در ذهن شما مات یعنی قبل شما شنیدین که دیتا is the new oil خالصی است که مطلب ازرا اویل نداره مطلب مطلب زمین نداره که مطلب زیر تیل باشه رنگی عربا اور کی بلیزو چای تیل دی یا کمپنیار وگین باینج ایکسپلور که تیلش برو بدر که مو از ایزو که است دبی جور کنی و یاشی کنی یا هم تا که مطلب زیادتر شما خبر هستن که دوستایی که از کویتا است و قد سیاستی بلوچستان آشنا است شاید شنده باشه بعضی یک تماک است بلوچاک است ای فانتزایز میکرد که یار اگر مثلا کسته علاقه عربا تیل بدرشته خو اینجا مطلب د ساحلی مکران کسته د اینجم نیم تر تیل بدرمشم تر گیس برو بدرمشه خو بیل موم تر سودان موم اینجا یک دم دبی جور نه بس موم کسته تر عیشی نگر عربا میتونه موز نه کسته چی کم داری خو مطلب یک فانتزی کسته دزی سایت کسته بود خو باز ازره کسته زوم کسته محرومه لیکن یا وقت که شما شنیدین که دیتا از د نیو اویل
در ذهن شما کلیک نکرد که هر کس که دیتا سنترز داره، خب دیتا در گیر اختیار کی ماه؟ دیتا در کجا استور میشه؟ من دیتا سنترز استور میشه و هر کس که دیتا سنتر داره اون موهی طاقت داره. اصل طاقت در پیشم زومه اونا افراد را هم اینفلوئنس نه چرکی دوباره هر چیزی که چیزام شه و او حکومتارم که بلیش اختیار دارن اینفلوئنس منن. خو دیتا سنترز چیز است؟ دیتا سنترز بیسیکلی که شما تمام شما خبر هستن که کتا کتا ویرهاوس است که دمانی زو خالی کامپیوتر است دیگه، پروسس کامپیوتر است که درو انفارمیشن های که ما دهم که است ذخیره میشه استور نه. یعنی مثلا یکی مطلب شما بله فیسبوک کی میشنن کی قزگب میزنن کی ویڈیو اپلوڈ نین کی فوٹو اپلوڈ نین کی لکھائی نین کی کدی دیکھ کمیونیکیٹ نین کی پیجار تو نین کو نارش مچکارن بله لو کمپیوټرز خود خونه ونین انفارمیشن خونی اون تماش بله دیتا سنترز ما او دیتا سنترز د اختیار میزانه و دیتا سنترز که است در پیش اختیار ایکس است یا فرض مثال پیش توییتر، متا یا فرض مثال فیسبوک است و مایکروسافت است و گوگل است. خود امزو خاطر خونا طاقت زناک است در بنیاد دیتا سنترز است و این تنی است که صرف امنا دیتا سنترز داشته باشه و یا است مردمای عام آدمام که است اونا که است بیلدینگ میگرن منی زنا که است دیتا سنترز نه و دیتا سنترز که است اونا کمپنی‌ها را که است رنت میده، کرایه میده. خود تو که علی ضرورت نیه که مثلا تو یک ملک داشته باشی، یک سرزمین داشته باشی، یک زمین داشته باشی، از منی تیل برو بدر شونه و تو اگه تو کست یک دنه شی خراب جور شنی. خیال آسان است اگر تو فر مثال سمارت باشی، تو رجحانی مردم طرف دیتا سنترز باشه خود تو جور میشی. یه اونمو دور است که مثلا یک زمانی که بریتیش کست کشتیا جور میکرد و کشتیا کست ایست ایندیا کمپنی که است در بنیاد از ایست ایندیا کمپنی جور کرد و اون آمد ایندیا که است قبضه کرد پاکستان که است موجوده پاکستان ایندیا که است یک جای کی بود. بله چاینا آمدن، چین آمدن، امریکا رو گرفتن، کانادا رو گرفتن، استرالیا رو گرفتن. خود تو کن مطلب پهلاو شدن دیگه چه قسم هستن که است یک بریتیش امپایر جور کرد، یک ریزه ملکی از یک جزیره که است صرف در بنیاد یک تکنولوژی کشتی و گن پاودر که است اون تو کن بریز خود که است امپایر جور کرد. خو یالم که است دزی دور که است که اونایی که سری طاقت ما سری اختیار ما آینده دنیا که اونام شه او آدم است که دیتای دنیا که است دیگرش است انفارمیشنی دنیا که است دستیز نه است که اکسس داره و اونا که است اور مانیپولیت میتونه او دیتا سنترز. لازم خاطر دزی قول که است آزرگو شاید از بار بار بشنو مای گبر بار بار ریپیت کنم که دیتا از د نیو اویل، لیکن هیچ کس که است آزرگو که است مشوره نمیده که یار صحیح است مطلب شما بیلدینگ میگیرین ضرورت داره، مثلا هر کس یک گولی ضرورت داره، هر کس یک گاڑی ضرورت داره، هر کس یک کمفورتبل ضرورت داره، لیکن از برو که تو میخوای اینوست کنی و تو که است چای که در صورت فردی مونی، چای که تو در صورت قومی مونی، چیزا مونی تو ضرورت داره که تو دیتا سنترز داشته باشی. تو اگر دیتای دیگه اقوام د پیش است تو تو یقین که تو نار اینفلوئنس میتونی. تو اگر میخوای که است تو دیتای حکومت‌ها د پیش است تو که است اونار میتونی تو اینفلوئنس کنی حکومت‌ها که است. خو مثال چیز است، مثال که است این خودی امریکا است. تو اینال ما که است یک ساده چیز گفتم مطلب این سجشن از است که آزرگو که است باید چای که در صورت انفرادی، چای که در صورت قومی تو ضرورت داره بله دیتا سنترز که است اینوست کنی. چرا که ما مطلب که گفتم که نو پیسه هم دیجیتاله، نو اویل هم که است، نو تیل هم که است دیجیتال است و او که است تمامیش اردوش در ضرورت دیتا سنترز که است داره. خب سیمنه موینال که است تیاری که دو گراوند ورک کدام برای سیمنه فیز شی که اصل چیزیش است که از بعد مو میتونی تجزیه کنی حالات امریکا. خب اینالی پیش ازی که ما مطلب سیمنه چیزا کنم برای زیم که است منی سیمنه فیز شیم که است ما یک چند نقطه که است میخوایم یک دینوانی مقدمه که است برایشون بگم. خب ما تمامی تیک رو نمیگیریم، ما که است اینجا اعلان مصر که است دینوانی مثال میدی. خب ما مطلب خاطر زو میگم که یک فرد که انسان مثال میده در بنیاد زو او فهم شکست آسان میشه. شماش اوش که نه مثلا که است که اعلان مصر ما یک توییتر خرید دیگه اینال مثلا که است و ورم که خرید ورم که است بسیار بسیار اکسپنسیو خرید. اگر شما دیگه من باشه 44 بیلیون دلار که است برایش داد. یعنی نو که اینا که است ما که است اوپن ای آی را میخری شاید شنده باشند زیروزا که است بس اوپن ای آی که است در مقابل گفت
مو که است توییتر میکایی بخری اگر تو میخوای سودا کنی ما که است د 9.8 بیلیون دلار که است از تو خریدنی است. یعنی یک تیم که است او 44 بیلیون دلار خرید یا لزو که است از 10 بیلیون دلار کمتر موگه اگر تو سودا نی مو که است ایرا خریدار شی است. خب بس شما خود از این چی ما یاری نه خب بیزنسمن است. خب چرا تو یک دن کمپانی که است تو میخری و تو د لاس که است میخری دیگه او زمان که ایلان ماسک که توییتر خریدد مردمان بودی که است دیو نشته. لیکن او که است از خود یک پروگرام داشت، او که است از خود چیز داشت. وجهش چیز بود، وجهش یه شما خبر استین که از تمام اول که مثلا که است تکنولوژی رو که استعمال کرد برای منی پالیتیکس منی سیاست که استعمال کرد او باراک اوباما بود صدر امریکا که مثلا که است 2 دفعه صدر امریکا که است جور شد و از او بعد که است ترامپ بود. مطلب شما در منی پیشنه چیزی شوش کردین که باوجود از اینکه صدر امریکا بود 3 بجه شاو که است میشش دبلی توییتر که است توییت میکرد و صبح که مردم از خواب بیدار میشد که است فول یک نو خبری بود، بریکینگ نیوزایی بود که برای چیزام شد. مردم را فایر کو، مردم را که است نو سیاست خو بیان کو تام 3 بجه شاو زمان که مردم تمام خواست. بس امروز خاطر یک بلوک خبرنگارا بخی خبر شد 3 بجه شاو انتظار میکرد که کی که است نال توییت کنه خبر است که گو فول نو چیز توییت نه که دنیا که است شاک کنه. مقصدی که بس من اینجی بیهیویری صدر امریکایی مقصد از ماست که تکنولوژی ره تاقدی اکس ره یا پیشنه توییتر که است شما در اون نشون میدم که او که است تنیست یک آدم را دمانی امریکا صدر امریکا انتخاب کنه یک نه بلکه دیگه شم ترامپ که است او دمانی صدر ماد و او توی ترامپ توییتر که است استعمال میکرد برای که سیاست خور بچلانه صدارت ملک را که است در توییزو که است درو میچلان. بس امروز خاطر که است ایلان ماسک ریالایز کرد بنیاد امروز کاستر که است او توییتر که است خریدن. خب مقصدی خریدوی توییتری تر بود که باوجود از اینکه دمنی نقصان بود از خاطر از بود که او خبر بود که تو روی ازی په سوشل پلیتفارم تو میتونی چیکار کنی، تو میتونی مغز مردم را که است شستشو کنی یا مردم را اپینین شر که است انفلوئنس کنی و او نه صرف دمنی امریکا که است از امریکا برو هم که است عربی ملکا روشن که دمنیش انقلاباتی که آمدن د زور توییتر که است مریض و کتا رول داشتن یا فر مثال اغتشاشاتی که دمنی ایران شدن یا اغتشاشاتی که دمنی یوکرین شدن یا فر مثال د دیگه منی مشرقی یورپ د دیگه ملکاش که فسادام شن جنگام شن چیزام شن توییتر منیش که است بسیار کلان رول داره. منی گلوبال پالیتیکس که است توییتر که است یک کلان سورسی کمیونیکیشن که است بریش جور شده دیگه یالی بس امزو خاطر د بنیاد امزو اهمیت کسته نه کسته که توییتر که میخوام تو مفهمی که اصل مقصد چی بزنس نیست که تو درو لاس مونی تو درو نقصان نی. اصل مقصد چیست که تو تکنولوژی رو استعمال مونی برای که تو برای سیاسی میدان سیاست تو کس بای تو کس میخوای این چیزا کنی نه صرف کس مردم رو اینفلوئنس کنی بلکه حکومتارم کس اپینینی از نار کس دمنیزو کس چینج کنی و د مقابل زو وقت که اینا توییتر چیزا کت و موتو نکی مطلب ټیک ټاک آمد و او که مثلا چاینیز کمپانی تو که مثلا چقدر بلیزو زور بزد مختلف تکتیک استعمال کرد تا که اینا تیک توک یو اس تیک توک باقی دنیا را از یک دیش کس دیکاپل کرد مختلف کرد. نال تو تیک توک کس بعضی چیزاره که در خلاف امریکا باشه یا در خلاف چیزش بود دیگه کس تو نمیتونی منی تیک توک کس شیر کنی در صورت کس نبود او جایی که مثلا مردم اوپنلی میتونست اپینین خور کس شیر کنی هر کس فون خور گرفته یک لحظه در پیشی اپینین خور هر فردام کرد دیگه او چیزار کس تو درو نمیتونی. تو مثلا کوشش کردن مختلف تکنیکا کس استعمال کرد که مشر بین منی مشر فاین نی ویترنی آخر کس یا شر مورد باید تو مجبور شنی مور سودا کنی دزمو تو که آخر شرکت هندل کرد آخر کس تو نه د کنترل خورد. خب مقصد چی نیست که مثلا او بگه یار اینج کس یک چاینیز کمپانی است توییتر اصل او است تیک توک است اصل یه بود که مثلا او کس درو اینجی انفلوئنس میشد بله حکومت کس بله مردم کس. خب تو که اینجی درو جنگ که دنیای جنگ که درو میشه دنیای سیاستی اصل جنگ که درو میشه د زور تکنولوژی کس درو میشه و هر کس که مطلب تکنولوژی را که د گیرشسته اونا حکومتار کسته د پیشی کسته است. خب اینالی این دو مثال را کسته ما برایشم که دادم بس د بنیاد اینمزی کسته اینالی مو تیار میشه برای نیکست استیپ شی. خب اینالی اگر ما تمام امزی 3 استیپ را که ما برایشم
خلاصه کنم که مطلب برای پیش بیرم. دیگه خلاصه ازی کبی است که دمنه سیلیکون ویلی یا مرستان کست یک شهری که دمنه کالیفرنیا است که مطلب مرکزی ازی تکنولوژی است، هدکوارترزی تمام ازی تکنولوژی منیجو است. شما خبر هستین که بهترین مغزهایی که از دنیا است، چای که اونا بهترین مغزهایی که از چین است، از هندوستان است، از پاکستان است، از ایران است، از روس است، از لاتین امریکا است، از افریقا است، از عربی ملک است، از هر چیز که هر بچه‌ای که بهترین ټیلنت داره، بهترین صلاحیت داره، بهترین تخلیقات داره، اونا دریم شی است، خواهش است که اونا د سیلیکون ویلی بور، چرا که د سیلیکون ویلی که است اونا میتونه دریم خود ریالایز کنه، مطلب که است که اونجی نه صرف اونا خوب بهترین تنخواه میلاهم شه، بهترین سهولیات که است میلاهم شه، بعض اوقات تو اونجی میتونی قد مثل اسطوره بریلیانت آدم‌ها رو قد از نه تو همکار شنی و تو میتونی ترویزو بعضی اوقات کمپنی‌های بیشنی کمپنی‌ها رن کنی که یا نو کمپنی‌ها که است بریخ جور کنی یا نو استارتاپس که بریخ جور کنی. بس نه صرف کسته مغزی دنیا، بهترین مغزای دنیا اونجا ارتکاز شده، یک جایی کسته جمع شده، در یک مرکز کسته جمع شده و استه کسته یک جمع شده و علاوه از او کسته اونجا کسته ارتکازی پیسه هم شده. شما خبر هستین که حالی کمپنی ها هستن که ویلوش از $1 تریلیون بال رفته دیگه. حالی مثلا کسته خود چندن کمپنی هسته که ویلوش $1 تریلیون بال مورن دیگه. تو اپل شما ویلوش توخ کنو، گوگل توخ کنو، نو کسته انویدیا کسته توخ کنو که فرمثال کسته خودی گوگل توخ کو، فیسبوک توخ کنو، مایکروسافت توخ کنو، خالی تمام از کمپنی ها کدام از کمپنی ها توخ کنی، هر کدام از کسته از بلی اکثری ملکای دنیا کسته زیاد پیسه داره، زیاد ویلو داره. حالی تمام از کمپنی ها اگر تمام شد من یک شهر جمع شد باشه خود طاقتی پیسه زور تو اندازه زده میتونی که تمام از کمپنی ها کسته پیسه هم در پیش از ناس ده و لیتست اصل نو تکنولوژی که در جور میشه تمام شه منجی جور میشه زبات کسته زنجی ده جای دیگه دنیا کسته مور تو کو اینج ارتکازی بهترین مغز شده، بهترین تکنولوژی کسته هم شده، اونج کسته پیسه هم جور شده. وقتی که تمام زو شده و در واشنگتن دی سی نیه نه طاقت ایخ مثلا کسته د اسلام آباد نیه، د تهران نیه، فرانسالی کسته د بیجینگ نیه، یا اصل کسته یا د ماسکو نیه، یا اصل ارتکاز کسته د منی سیلیکون ویلی شده که اینا کسته تمامی از هر لحاظ کسته جور. خو آلی یا آدمایی که در اینجا جمع شده خو اونا خو سمارت آدمایی دیگه، اونا که اینجا میشنه اونا سوچنه یار وقتی که مغز در پیش از موه، وقتی که پیسه در پیش از موه، وقتی که تکنولوژی در پیش از موه، پس مو چرا بیلی که یک استوپید بخشش باشه چیزا دیگه حالی اونا مطلب اونا مطابق ضرور سوچ از نه دیگه که استوپید سیاستدانا کست بای ملک رن کنه، ملک کست رن کنه دیگه. امزو خاطر اونا هم مو ازی سیاستدانا کده سمارتی اینا چیز است، اینا از نکده مو پیسه زیاد داره، هم کسته چیز تکنولوژی زیاد داره، هم علم مو زیاد است و هم مو کسته از یک چیز از نخبری کم ازر ضعف شه، ازر کمزوریش، ازر چیز خبر است و مو پیسه داره نقص سودا میشه، اگر نه سودا میشه مو پیسه داره که نار بخری. اینا اگر ضرورت داره که مو قد دنیا گپ خور پیلاو کنه، گپ تکنولوژی ده پیش از مو است. اگرونه اگر میخوای گو سوچ کنه در دمانی دماغ از نه گو سوچن من دخته میتن ایدیم کسته منی دماغشن دخته میتن. پس واحد چیز که در پیش از نه است اونا کسته صرف ووت ندارن، علاوه ووت اونا هر چیزی که تو بخوای در پیش از نه کسته است. بازم زو خاطر د بنیادی از این چیزا کسته در منی سیلیکون ویلی کسته از یک چند دیر کسته ای دیسکشن کسته جاری بودن. شما کسته اگر تات لیدرز از نار کسته د شما بشنن گوش کده باشین د گبای از نار کسته. ما استاد شما نین یک مثال دم پیتر تیل کسته که میتر که ایلان مسک که مادت که مثلا کسته او پیپال کسته جور کده. پیتر تیل یک فرد دیگه بود که نا بنیان گذارای پیپال بودن کسته دیگه. اینال کسته او را گرتو گپشی بیزنی او کسته درو گبی مناپلیر کسته گپشی میزنه. مثلا میگه اونایی که مقابله کدو مقابله که اونایی که من بله ما کمپیت که اوخ برای لوزرز است، مطلب برای او آدمایی که شکست خورده است، او اصل آدمایی که وینرز است. اونا کسته در طرف چیز مورد، در طرف مناپلی مورد خود در مایند سیت از نار تو کنه. اونام که یار مو اگر میخوای حکومت مطلب اگر منی دنیا چرک دموکراسی بنیاد برای کامپیتیشن دیگه مختلف سیاستدانا کسته ما او بهترین ایده بهترین سولوشن که در برای معاشره است اور پیش مردم پیش نه مردم ها کسته بیستی
بهترین سولوشن که اونا بشنه به چیز نه کسی اونا رو ووت میده و انتخاب نمیگش موینال بون حکومت کسی ران کن دیگه. اونا مگر خویی کامپیتیشن والا نظام یک برای لوزرز است. یک سیاستدانایی که کدیگ دیگه کمپیت نکنه بالمشه اینا تامش لوزرز. اصل وینرز هم موی دیگه بس اونا مگر خویی این سیاستدانایی که اینجا ما اونا مگر مو حکومت دارانی و اورم امریکا وری ملکی که سوپر پاور دنیا را درو میخواد ران کنه. یا فرض مثال چاینا وری ملکی که درو دیونه سوپر پاوری که درو میخواد برو بدرشنه از دلشی دیگه. اونا خو اونجا که است که میشنه سوچنه مگر این سیاستدانا چرا باید دنیا رن کنه؟ چرا مو باید دنیا رن نکنیم؟ مو مور دیزروینگ است. حق از مو زیادتر میشه که مو مطلب دنیا و اگر مو دگیر از مو باید مو میتر که کمپانیای طریقی داده مو کسی ملکارم بهترین رن میته. این سیاستدانا کسی ملک خراب کردن، اقتصاد خراب کردن، زندگی مردم را خراب کردن. اگر مو میخوای انسانیت اگر میخوای پیش بره، اگر انسانیت میخوای ترقی کنه، ورخ مو داده میتونه. همچه خاطر روشنی کانسپتی که اونا درو میده گبی مارس میده که مو انسانیت در زمین اوراوشنه تباش نمو انسانار کس بوری دبره مارس ببری خیلی گبایز نار شما میشنوین دیگه نظریه ایز نه گبایز نار کس شما شیندین باز همزو خاطر کسته اونا مگه یک تاریخ کسته از خود یک نیچرال پروسس داره و اون نیچرال پروسسی که درو د بنیادی تکنولوژی کی آماده و یا آرتفیشل اینتلیجنس کی آماده نیچرال اسپکتنسی است که ارتفیشل اینتلیجنس او قدر اسمارت میشه چرا که تمام دیتا در پیش از ناسته تمام معلومات مثلا ما هر چقدر ذهین باشم یا فردی که اینجا درو میشنه گوش نه و هر چقدر که ذهین باشه خو ذهانت دستو محدود است و د بنیاد لیمیتیشن است خو د بنیاد انفارمیشن دیگه خو تو اگر انفارمیشن است محدوده انفارمیشن ما محدوده دیگه ما د عنوان یک شخص میام انفارمیشن ما محدوده دیگه ما هر چقدر که ذهین باشم ما که ارتفیشل اینتلیجنس از خاطر زو کامپیوتر نمیتونم چرا که او از ما که زیاد انفارمیشن روی انفارمیشن پوره انسانیت کسته دگیرش است انفارمیشن پوره انسانا کسته است ذهانت دی پوره انسانا کسته پیش است پس د بنیادی دیتیل انفارمیشنی که ودره خا ارچ کر اگر چ مو سری ارتفیشل اینتلیجنس که د سمارت دیگه برین از مخ سمارتر است دیگه مخ یعنی خاص توخ منین قزریزه کوبړی کسته مغز موضوع پوره دیتا سنټرز مو مست پروسیسرای مو مست د بنیاد یک قطرنان کی مو مخری دیتا سنټرز مو رن خو دیتا سنټرای کی نارن نه بلی کټ چیز هستن چقدر بجلی کس کنزیوم منن چقدر چیزا و چقدر کلو انفارمیشن ضرورت داره تاکه ارتفیشل اینتلیجنس فقط معمولی انفارمیشن بسیار بهترین دیسیژنز گرفته میتونه. خب ذهانت انسانی زوره لیکن محدودیت از مو کسته انفارمیشن است. این دیتا سنترز که مدره انفارمیشن منیزی بسیار محدوده انفارمیشن از ما اگر چی مو زیاد داشته باشه بسیار محدوده دیگه مثلا مو کسته چند صد کتاب زیاد خوانده باشی زیاد شده مو قد چند هزار نفر ملاو شده باشی خب محدود دیگه لیکن مو قد 7.5 بیلیون یا 8 بیلیون انسان خو مو ملاو نشده نه دیگه انفارمیشن پوریز نار خو مو نداره و پوره کتابای دنیا رو مو د پیش از مو کسته انفارمیشن چی نیست و کتاب چیز کی مطلب علی آدیو ویدیو تکست و هر چیزی که تو سورسی انفارمیشن است و کسته د پیش آرتفیشل اینتلیجنس کسته که درو میشه خو نیچرال پروسس کسته درو چیز میشه که تکنولوژی کسته سر انسان زور میشه او کسته چی انسان چی رنگ انفارمیشن کنزیوم کنه چی سوچ کنه چی چیز خوبی و بدی و تمام چیزا کسته درو اینفلوئنس منه تکنولوژی هر چیزی که مو کنزیوم منی اون هر کسته او بس آرتفیشل اینتلیجنس هم د یک لیول ذهانت کسته میرسه که اون موږ یاره از این انسانا که د ما زور ممی تر که ما درو گبی از نار بزد می که اونا کسته که د منی سیلیکون ویلی ششته که اونا که درو سوچ نکیار سیاست دانا که د مو سمارتی مو باید چیزا کنی خالی اونا که بس د نیکست سټیج چې ما درو نیچرل پروسس چې موږ د نیکست سټیج چې ارتفیشل اینتلیجنس موږ توغی ادمه صحیح که مور خلق کړه لیکن از اینا خو بیشک نه سمارت است لیکن انفارمیشن از نه محدوده مو از ارتفیشل اینتلیجنس از اینا قدم زوری نیکست سټیج چې کسته یک نظامی حکومت ما یک عالی مو درو کدام طرف رایی مو درو طرف زیر یک سته کی تکنوکراسی کسته مو طرفی از اونا آدم رفته که اونا کسته که تکنولوژی را کسته رنه اونا که های تک را کسته رنه خونده از کمپنیا که پیش از نه همونطور گفتم ارتکازی مغزم است ارتکازی دولت هم است ارتکازی تکنولوژی هم است پس همزو خاطر کسته اونا مگه من دنیا یک ویکیومی طاقت و چیزش ده پس همزو خاطر مو کسته باید حکومت ها را از تستی کسته مو بگیری لیکن اگر اونا
اورتیک کنه، خو مالدار حکومت، خو زور در حکومت، خو فوج و پلیس و قانون تمام در پیش حکومت است. خب از او تکنولوژی را کسته تبانه، لیکن اونا چیکاره؟ اونا کسته سیاستدانا رو میگیره، همین نظام رو کسته میگیره، در زور خود سیاستدان، در زور خود نظام کسته پس پشت چشته کسته میخوای بله دنیا حکومت کنه، تیک اوور کنه. این یک تیک اووری تکنولوژی کمپانی هست که اینا کسته درو از امریکا کسته شروع کرده دولیش کسته. همزو خاطر شما میگنه که روی در روی خو ترامپ، لیکن پس پشت چی مغزایش کسته تو اونی کسته او تک بیلیونرز است که مطلب او فیلد منه دماغ از او کسته درو میندخته، ایدیا میندخته شده که تو انتر کنی، تو انتر کنی، تو انتر کنی، انتر کنی، انتر کنی. از همزو خاطر شما درو میگنه که دمنه حکومت امریکا دمنه یک بلوک ادارهش کسته، یک بلوک فدرال امپلویر کسته برو بدر کردن ملازمتار درو کسته اونا برو بدرن ده جایزو کسته درو نو ینگ بچای کسته که درو مایره که اونا کسته نه امپلوی حکومت بودن، نه اونا رو مرتبه انتخاب کردن دیگه. اونا کسته درو ماین، اونا کسته درو چیز دیپلوی نه، درو آرتفیشل اینتلیجنس دیپلوی نه. برای چیز؟ برای اینکه که نظامی حکومت را کسته د تروی آرتفیشل اینتلیجنس بچلانه، د تروی آرتفیشل اینتلیجنس رن کنه، فایننس حکومت را کنه، دیسیژنز حکومت کنه، رولار درو میدانن درو نو رول کسته برایش کسته درو جور کنه. خود تو کنه درو استی تک کمپنیا کسته درو حکومت امریکا را تیک اوور نه. لیکن ای کسته اول نه استیجه دیگه استیج کسته آرتفیشل اینتلیجنس کسته تیک اوور میشه و مطلب د فیوچر است. لیکن فی الحال درو د امریکا کسته درو چیکار میشه؟ درو کسته اینی کار درو میشه و این کریزی ایدیازی که درو برو بدر میشه و از خاطر زو کسته درو برو بدر میشه که امریکا کسته میخوای خودت کسته ری پوزیشن کنه، تک کمپنیا کسته میخوای خودت ری پوزیشن کنن و این از امریکا آغاز میشه. لیکن استی دیگه ملک هم کسته استی اگر مطلب معلوم شنه دیگه حال مطلب تازه مطلب تیک اوور میشه. اگر نام به تب چرکی حکومت ترامپ 4 سال است دیگه، داینده 4 سال نه حکومت که ما چیکار میشه در زی دورانی 4 سال نه تا چی قدر کامیاب میشن که حکومت را میده کنن نو چیزر کسته منیشی بیندختن داوت را بیندختن که نیکست حکومت که ما او کسته مجبور شنه منیمزی سیستم منیمزی نو نظام کسته منیز بومن کامیابی زی چطور میشه دیگه. فی الحال کسته آغاز شسته لیکن ماش مردرو میگم که درو چیکار میشه. این تیک اووری تک کمپنیا بله حکومت امریکا است و حکومت امریکا طاقتورترین حکومت دنیا است. نو اگر بله زی کسته شد و دیگر بله استی کسته اینا برای طرفی دیگر ملکای دنیا هم مور اگر تیک اوور کامیاب شنه منی امریکا در نظر از ما کسته تیک اوور مثل امزی وری کسته منی چاینا هم خواهد شد. تیک اوور مثل امزی وری کسته دیگر های تک کمپنیای ملکایی که پیشرفته است از اول منی از ناشور میشه. شاید منی کانادا هم شونه، شاید منی استرالیا هم شونه، یوروپیان ملکا هم کسته شونه پس استی کسته بور طرفی دیگه ایشیایی ملکا و عربی ملکا و استی کسته طرفی افریقایی ملکا هم کسته پیش بور. خب در نظر از ما که مطلب ویدیو کم دراز شد لیکن ما کوشش کردم کسته که بگم که در اصل صورتحال کسته اینجی چیز است. اصل صورتحال کسته یک کوپ است یا مثلا کسته یک تیک اووری حکومت است در روی چیزا کسته تک کمپنیا و توخ کنه که مثلا کسته ای چقدر کامیاب میشه. لیکن از دل ازی برای از مو چیز سبق است، در دل از مو کسته برای از مو سبق است که فیوچر شما اگر در نظر شما منیزی دنیایی که ما در منیز زندگی نی منیشی واقعا اقتصاد بنیادی کردار داره، مرکزی کردار کسته دانه بس بفهمن که اقتصادی زی دنیا کسته دیجیتل و او کسته و بله چیز رنه بله دیتا سنترز کسته رنه و دیتا کسته نیو اویل ایر اگر شما در دماغ خوشندین اگر فهمیدین اگر جذب کردین اگر بلهشی واقعا طرفشی رافتین عملی بس بفهمن که مطلب فیوچری مطلب آزره میتونه منی دنیای نو حصه دار باشه، پارتی نو دنیا کسته باشه. اگر نه تایپایم شیمو دیگه ما کسته صرف اصل پیغام از ما کسته همین می بود که مثلا کسته که بگم درو منی امریکا کسته درو چیکار میشه و اینا که مثلا تک چیزا کسته که ما د بنیادی تکنولوژی و پیسه و بهترین مغزا کسته درو کسته و نام مو هی کسته حاصل حقداری حکومت است. دیگه اینجی کسته د اینجی آزره هم اگر میخوای کسته
از منی مصیبتای خو برو بدرش نه طرفی حق خود ارادیت خو بوره و منی دنیا کست مثل دیگه اقوام دنیا کست یک قومی در منی آینده فیوچر منی آینده زمین کست حصه داشته باشه. رولی دیتا سنترز کست بسیار بسیار کٹر رول است. امو ترکی مطلب برای چنگیز خان کست دور چنگیز خان گوڑا اهمیت داد. امو ترکی برای بریتیش کست کشتی اهمیت بود. امو ترکی برای عربا یا پیشنه سینچری کی امریکا سپر پاور جور کت اویل کست امپورتنت بود. امی تر کست برای آزره کست دیتا سنترزی و تکنولوژی کست اون موقع اهم است، اون موقع ضروری است. خب دوستا اگر شما گو سوال دارین در ذهن شما گو آیدیا است یا در نظر شما که مطلب ما شاید کم غلط تشریح کردم یا شما زکه بهتر آلترناتیو بهتر چیز دارین ضرور کست دزما بیرسن ما کست خوشحالم. شما یک جهان تشکر.